ولی سلام شاگرد عزیز، خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین. بازم ما آمدم که چند جمله سویدنی را به زبان دری بر شما تشریح کنم. امروز از کدام روز؟ امروز است تا فریدا یعنی روز جمعه، تاریخ 4 سپتامبر 2020. امروز تاریخ است fredag 4 سپتامبر 2020. ماه آینده از اکتبر و ماه گذشته بود آگوستی. میریم بعد از این اول سر پاورپوینت خود یا اول میریم سر کارخانگی خود، میبینیم در کارخانگی چی داریم. بعد از کارخانگی میریم سر پاورپوینت. امروز است فریدا 4 سپتامبر. امروز است روز جمعه 4 آگوستی. تسکریب بنویسیم. اینجا نوشته میکنین. در زیر از این هر لغت را که اینجا برتان معلوم نوشته کرده شما در پایینش از رویش نوشته میکنین. مثلا گفته ان فامیلی، شما اینجا نوشته میکنین با حروف کلان ان فامیلی، باز در اینجا با حروف خرد ان فامیلی. اما تو دوام میتین. باز از او است ان ماما، ان پاپا، en son, en dotter که یک دختر ما نامیده، یک بچه ما نامیده و پاپا یک پدر ما نامیده و ماما یک مادر. en فامیلی یعنی یک فامیل ما نامیده. en برور یعنی یک تا برادر. این هم کارخانگی امروز است. 4 سپتامبر است. گفته بنویسیم. اینجا لغتاش شما نوشته شده، شما لغتا را دیده در اینجا نوشته میکنه. مثلا شروع کرد فامیلیست به حرف خرد نوشته میکنیم، باز به حرف کلام. این هم کارخانگی امروز است و نموکه پس نوشته میکنیم از فامیلا. این هم کارخانگی امروز است. این لغت هایی که اینجا نوشته دوام میتیم به نوشتنش. مهم نیست که اینم تو منظم که در خطا نوشته شده، شما میتون منظم در خطا نوشته میکنیم. فورلدرر پدر و مادر میگن. فورلدرر پدر و مادر. این هم کارخانگی امروز است. میبینیم درباره چیست. این کارخانگی درباره Vad heter din mamma? چی نام داره مادر تو؟ اینجا نوشته میکنین هون heter اینی چیست. با گفته Vad heter din pappa? چی نام داره پدر تو؟ Vad heter dina föräldrar? چی نام داره پدر و مادر تو؟ ماما مادر میشه، پاپا پدر میشه و فورلدر پدر و مادر میشه. هور مانگا. باز اینجا در جواب ازی شما نوشته میکنین مثلا نام مادر جمع نام پدرتان. اولش هور مانگا بارن har du؟ چقدر طفل داری تو؟ اینجا تعداد از اطفالتان نوشته میکنین. یا هم در جواب میگیم که jag har inga barn. Hur många söner har du؟ چقدر بچه ها داری تو؟ یعنی اولاد اول میگه اولاد چند تا داری، باز میگه چند تایش بچه است و چند تایشان دختر است. Hur många dotter har du؟ چقدر دختر داری تو؟ Vad heter dina barn؟ چی نام داره اولادت؟ اینجا میگیم دوم هتر اینی چیز و اینی چیز. 3 جای است. باز اگر زیاد بود خیر است
دیگه دوام بتین نشته کن. اینجا باز هم سوال هسته. سوالا گفته är du gift؟ گفته آیا تو ازدواج شده هستی؟ یا jag är gift. nej jag är inte gift. بله معرسی شده هستم یا نخیر معرسی شده نیست. vad heter din man؟ یا هم اینجا گفته این معنای یا میده یا فرو. چی از نام شوهرت یا هم خانمت؟ اینجا نوشته میکنین اگر زن هستین نام شوهرتان نوشته میکنین، اگر مرد هستین نام خانمتان. hur många syskon har du؟ چقدر خواهر و برادر داری تو؟ jag har اینقدر خواهر و برادر. متوجه باشین خواهر جدا چیز است، برادر جدا و خواهر و برادر جمعش میشه syskon. hur många systrar har du؟ چقدر خواهرها داری؟ سعی کنین یکیش syskon خواهر و برادر، باز گفته systrar. systrar تنها خواهر. hur många bröder har du؟ چقدر برادر داری تو؟ vad heter dina syskon؟ چی نام داره خواهرها و برادرای تو؟ syskon متوجه باشید. syskon خواهر و برادر، برادر تنها برادر، sister تنها خواهر. اینجا میبینیم چی است؟ ای اکسترا است. ای اکسترا معنایش است که اگه دلتان میشه ایره حل کنین، اگه دلتان نمیشه هیچ حلش نکنین. fredag 4 سپتامبر است. skriv rätt eller fel. تنها می نویسی که درست است یا غلط. hon heter سارا. او نام داره سارا. hon heter باز سارا. hon talar arabiska. درست است یا غلط؟ سارا talar svenska. درست است؟ یا میگن rätt یا میگن fel. hon studerar. اگر درس میخوانه میگن rätt، اگر نمیخوانه میگن fel. hon studerar engelska. او درس میخوانه انگلیسی. hon är inte gift. او عروسی شده نیست. اگر درست است نوشته میکنین rätt، اگر غلط است نوشته میکنین fel. hon är gift. hon har 4 syskon. او داره 4 تا خواهر و برادر. hon har 3 syskon. او دارد 3 تا خواهر و برادر. hon är 23 år. او است 23 ساله. hon är 22 år. او است 22 ساله. سارا bor i Malmö. سارا زندگی میکنه در مالمو. hon bor i Tinsta. او زندگی میکنه در تینستا. هر کدامش که سیز در پیش روش نوشته میکنین rätt. هر کدامش که میفهمین که غلط است در پولیش نوشته میکنین fel. hon har 2 bröder. او داره 2 تا برادر. hon har 1 bror. او داره 1 برادر. hon har inga barn. او نداره طفل. hon har 3 barn. او داره 3 تا اولاد. سارا kommer från Irak. سارا آمده از عراق. hon kommer från Sverige. او آمده از سویدن. هر کدامش که درست بود برش درست rätt میگیم. هر کدامش که غلط بود باز فیل میگیم. خب در هفته دیگه چیز خاص نداریم. در این هفته کوشش میکنیم شما تمام چیزا را 1 بار دیگه تکرار کنید. تکرار بسیار خوب چیز است. خصوصا اینی بخشایی که QR کد داره و سوالای 4 جوابه داره. تکرار از یا حتمی است. به خاطر که اکثر نتونسته بود در طول هفته یا را حل کنه. اینجا مثلا یا را تکرار کنین. what heter han؟
Vad heter hon؟ کوشش کنید سوال کردن یاد بگیرید. نزدیکان تا سوال کنید که ایچ مرد چی نام داره، او زن چی نام داره. اینجا هم درباره لیست یک تکست است. QR کد داره. شما این رو میتونین گوش کنید. بعد از اینکه گوش کردین میارین اینجا نوشتش. اینجا می تکستی که درباره لیست است میارین اینجا نوشتش میکنین. درباره زبان کوشش میکنید تمرین کنین که کدام زبان ها را مثلا یاد دارید. از کجا آمدین، مملکت خدا باید تشریح بدانین. این چیزهای مهم است و این سوالا بسیار سوالای مهم است. یک بخش زیاد تکرار کنید. از کلش کده این مهمترین بخشش است. خب بعد از این میریم یک پاورپوینت خورد داریم اون رو میبینیم. هون هیتر نیمو. گفته نام از این نیموست. نیمو است؟ نه، نام از این نیمو نیست. هون هار 3 syskon. گفته او داره 3 تا خواهر و برادر. بله یا نه خیر؟ بله. یا هون هار 3 syskon. Han är 22 år. گفته او از 22 ساله. فکر کنم بله او از 22 ساله. Hon har 2 bröder. گفته او دارد 2 تا برادر. یا بله یا نه خیر؟ فکر میکنم بله است. او 2 تا برادر دارد. Hon heter Sara. او نام داره سارا. بله یا نه خیر؟ بله او نام داره سارا. Hon talar arabiska. او حرف میزنه به زبان عربی. ایش بله، ایش نه خیر مگرم؟ نه خیر، او به زبان عربی گپ نمیزنه. Hon har 3 bröder. او دارد 3 دانه برادرها. نه، hon har inte. او نداره 3 تا برادرها. Hon är gift. او عروسی شده است. فکر نکنم. ما مقصر سی نخوانده ولی فکر نکنم عروسی شدگی باشه. میگم نه عروسی شده نیست. Hon har en syster. او داره 1 تا خواهر. او 1 تا خواهر داره. بله یا hon har en syster. Hon kommer från Somalia. او آمده از سومالیا. از سومالیا آمده؟ نه خیر نه، سومالیا نامده. Hon kommer från Sverige. او آمده از سویدن. Hon bor i Tensta. او در کجا زندگی میکند؟ شما در کتاب خواندین زیادتر میفهمین که کدامش است. Hon har 3 syskon. اینجا مهم است گفته که چند تا خواهر و برادر داره ای. او اگه یادتان باشه 3 syskon داره. 3 syskon میشه 2 تا برادر داره 1 دانه خواهر. یعنی جوابش میشه یا. Hon bor i Malmö. فکر کنم میشه است. او در مالمو زندگی میکنه. Hon har 3 systrar. او داره 3 تا خواهرها. نه 3 تا خواهرها نداره. 3 تا syskon داره. Hon har 3 syskon. Inte systrar. Hon talar svenska. Ja یا نه؟ یا ایشه میگیریم یا بله سویدنی گپ میزنم. Hon har 3 syskon. باز تکرار کرده گفته او داره 3 تا خواهر و برادر. بله
3 تا خواهر برادر.